روزتون بخیر. امروز میخوایم سیاره مشتری رو تبدیل به ستاره بکنیم. در واقع میدونید مشتری ستاره‌ایه که به خاطر کمبود جرم نتونسته تبدیل به ستاره بشه. تو مقالات میگن معمولا بین 40 برابر تا 100 برابر اگر رشد بکنه میتونه تبدیل به ستاره بشه. تو گام بعدی هم احتمالاً بتونیم تبدیلش بکنیم به پولسار یا تپختر. حالا ما سناریو رو شروع میکنیم، ببینیم چه اتفاقی میفته و مشتری چقدر تغییر میکنه. خب من جرمش رو فعلا 10 برابر میکنم و احتمالا مدارات منظومه شمسی رو هم به هم بریزه. وقتی رشد بکنه تا اینجا تغییری نداشتیم، 20 برابرش میکنم. این بالا تو شکل ببینیم فعلا اتفاق عجیب غریبی نیفتاده. 40 برابرش میکنم. کم کم یه نوری من دارم این پایین میبینم و حالا من خورد خورد بیشترش میکنم ببینیم به چه نقطه‌ای برسیم مشتری تبدیل به ستاره میشه. تا اینجا یواش یواش میبینید رنگش داره تغییر میکنه و سطحش هم ببینیم، دمای سطحش تا اینجا به 549 درجه رسیده، دمای متوسط. من خورد خورد جرمش رو بیشتر میکنم، 50 برابر شد. فکر میکنم یواش یواش آماده است برای اینکه ستاره بشه و خب توی 60 برابر یه تقریبا ستاره کوچیک شده. احتمالاً منظومه شمسی رو هم به هم بریزه به خاطر گرانش بالایی که پیدا میکنه. احتمال داره سیارات دیگر رو به سمت خودش بکشه. خب بازم من بیشتر میکنم جرمشو. یواش یواش میبینید داره درخشندگی پیدا میکنه رو تقریبا 80 برابر. من این نقطه رو پیداش بکنم. الان اینجا ما 77 برابره، یه ستاره کم نور داریم و حدود 80 برابر که میشه میبینید پرنور میشه و اینجا شروع میکنه اجرامو به سمت خودش کشیدن. ما این پروسه رو ادامه میدیم ببینیم کجای ستاره خیلی درخشنده میشه. الان تقریبا 100 برابر جرم خودش یا 1/10 جرم خورشید رو پیدا کرده و یه درخشندگی هم داره، ولی خب ستاره شده دیگه. الان ستاره شده. خب تا 2/10 سایز خورشید ما اومدیم جلو، یا 200 برابر سایز خودش، جرم خودش در واقع. شعاع ما میتونیم شعاع رو ثابت نگه داریم، شعاعشو کم بکنیم و اینجا رو من قفلش بکنم که بعداً با شعاع ثابت و جرم زیاد بتونیم ازش یه تپختر یا پولسار بسازیم. خب من همچنان جرمشو بیشتر میکنم. 8/10 جرم خورشید الان پیدا کرد. الان یه ستاره است، میبینید داره اجرامو به سمت خودش میکشه و مدار زحل رو احتمالاً تغییر بده به سمت خودش بکشه و همینطور روی مریخ یا مارس همین کارو بکنه. وضعیت زمین ما تا اینجا ببینیم چی جوریه. زمین الان یه ذره سرعتش بیشتر شده، یه ذره طول سال کمتر شده، ولی اتفاق عجیب غریبی فعلا روی زمین نیفتاده. خب ما بریم به افزایش جرممون ادامه بدیم. من جرمشو کردم 1.6 خورشید و میبینید یواش یواش داره مدار رو به هم میریزه. یعنی اینجا ما حرکت داریم از سمت خود خورشید به سمت مشتری داره میاد و مدارها اینجا داره به هم میریزه. وضعیت زمین هنوز اتفاق خاصی رو زمین نیفتاده. طول سال میبینید کوتاه‌تر شده. خب من جرم مشتری رو همچنان افزایش میدم. میبینید سیارات دیگر رو به سمت خودش کم کم داره میکشه. اینجا همه حرکت کردن به سمت مشتری دارن میان. خب من باز جرمش رو 2 برابر میکنم.
الان جرمی برابر 12 تا خورشید داره با همون شعاع ثابت مشتری، یعنی در واقع چگالیش خیلی رفت بالا. و رو دور تند بخوایم میبینیم که سیارات دیگر رو به سمت خودش داره میکشه. اجرامی که دورش میچرخن. خب من بازم جرمشو بیشتر میکنم، احتمالا یواش یواش تبدیل بشه به همون تپختر یا پولساری که گفتم و اینو تو ظاهرش خواهیم دید. الان جرم 100 برابر خورشید داره. خب ما اینجا میبینیم زهره یا ونوس داره به سمتش میاد، احتمالاً بلعیده بشه. من برم از زاویه ونوس نگاه بکنم. خب اینجا ونوس ما داره به سرعت نزدیک میشه و خیلی سریع برخوردی کرد. فکر کنم متلاشی داره میکنه ونوس رو. بله ونوس متلاشی شد. سیارات دیگه رو هم به همین ترتیب داره به سمت خودش میکشه و همچنین خورشید و عطارد و خود خورشید هم داره به سمتش میاد. خب قبل از اینکه اینا نابود بشن من تبدیلش بکنم به تپختری که صحبتشو کرده بودیم. جرمشو خیلی خیلی زیاد کردم، 3000 تا خورشید و هنوز تپختر نشده ظاهرا. میدان مغناطیسیشو یه مقدار تقویت کنم. با وجود میدان مغناطیسی بالا قطعا تبدیل به تپختر خواهد شد. خب فکر میکنم کافیه. خب حالا تو این شبیه ساز نشد، ولی من توی فیلم دیگه ای یه ستاره ای رو تبدیل به تپختر میکنم که اونم صحنه‌های قشنگی داره، اونم بتونیم ببینیم. فعلا ببینیم که مشتریمون چه بلایی سر منظومه شمسی داره میاره. همه رو داره میبلعه، به سمت خودش میکشه و من این صحنه ای که خورشید داره میاد سمتش رو دوست دارم از جلو ببینم. این برخوردشون یه سوپرنووا قطعا ایجاد میکنه، چون دوتا ستاره دارن با هم برخورد میکنن. خیلی صحنه قشنگی خواهد بود. سرعت کم. میبینید مشتری جرم بسیار بالا، فشردگی بسیار بالا، ولی خب شعاع ما ثابتش کردیم، شعاعش خیلی نشه با اینکه ولی قطعا خب گرانش جوپیتر یا مشتری خیلی بالاتره.
کرد خورشید و یه انفجار سوپرنووا اتفاق افتاد. همونطور که میدونید تو بعضی از کیس‌ها، تو بعضی از حالات این انفجار سوپرنووا یکی از این کیس‌ها برخورد دو تا ستاره است با هم که یه ابر خیلی بزرگ پر از گاز و مواد عالی سنگین و فلزات و اینا تشکیل میشه. در واقع این انفجارهای سوپرنووا عضو اتفاقای ضروری هستند برای حیات مثلا رو کره زمین، چون مواد سنگین تو این انفجارها ایجاد میشه، حالا تا جایی که من میدونم. و این انفجار سوپرنووا ولی خب قطعاً تأثیر بسیار وحشتناکی رو زمین خواهد گذاشت. من برم از زاویه دید زمین قضیه رو نگاه بکنم. میبینید این ابر سوپرنووا داره به سمت زمین میاد. وضعیت زمین احتمالاً به زودی خیلی تغییر خواهد کرد. من گراف‌های زمین رو بذارم. فعلا زمین تو وضعیت عادیه، هنوز متوجه نشده چه اتفاقی افتاده، ولی به زودی متوجه خواهد شد. خب این سمت ما اگر داشته باشیم احتمالاً تغییرات دما بسیار شدید خواهد بود به زودی. به محض اینکه این ابر به زمین برسه، این سمت رو ببینید درجه حرارت به شدت داره میره بالا رو سطح زمین. فشار اتمسفر به شدت داره میره بالا و الان که کار زمین رو یکسره کنه. دمای زمین تا 4000 درجه رفت بالا و همین بلا رو احتمالاً سر سیارات دیگه هم خواهد آورد. ما الان یه ستاره مشتری یا جوپیتر خیلی غول پیکری داریم. شعاعش حالا اینجا یه مقدار بیشتر شده بر سر این سوپرنووا، ولی جرمش بسیار بسیار بالاه. و اینور زمین رو میبینید که تقریبا اوضاعش دیگه خیلی خرابه، احتمال داره زمین هم منهدم بشه. این اوضاع زمینه. خب کار دیگه ای که من الان میتونم بکنم اینه که برم سراغ مشتریمون و ببینم اون پولسار یا تپختری که میخوام و خواهم داشت یا نه. اینجا وضعیت سطح زمینه، همچنان میبینید دما بسیار بالا. خب من میرم شعاع مشتری رو کاهش میدم و ببینم به خاطر اون میدان مغناطیسی بالایی که داره احتمال قوی زمین که نابود شد، از دسترس خارج شد. همینطور اینجا ما زحل رو میبینیم داره نابود میشه. من لیست سیاراتی که باقی موندن رو اینجا ببینم. بله خود مشتری هم مثلا به خاطر همون انفجار سوپرنووا دیگه از دسترس خارج شده. یعنی من میخواستم، فکر کردم هنوز هست، خواستم شعاعش رو کاهش بدم و تغییراتی توش بدم که از دسترس خارج شد به خاطر اون سوپرنووا، در واقع انفجاری که روش انجام شد. و اینطور این هم زحل و دمای زحل رو هم میبینیم. خیلی خب توی سناریوی دیگه ای ما توی فیلم دیگه ای در واقع اون پولسار یا
تپختری که میخوایم و میسازیم با یه ستاره دیگه. ممنون که ویدیو رو دیدید. خسته نباشید.